هیچ کشوری به اندازه ایران توسط این همه پایگاه نظامی آمریکایی محاصره نشده. به نظرت هدف آمریکایی‌ها از این کار چیه؟ تو دنیا فقط یک کشور هست که تو 80 کشور دنیا 750 پایگاه نظامی با بیش از 170,000 نیروی نظامی داره. کشوری که بودجه نظامی 860 میلیارد دلاریش از 10 کشوری که در رتبه‌های بعدی هستن بیشتره و 230 سال از عمر 250 ساله خودش رو درگیر جنگ بوده. ایالات متحده آمریکا از شمالی ترین نقاط آلاسکا و گرینلند تا قطب جنوب و خلاصه از شرق تا غرب دنیا پایگاه نظامی تأسیس کرده. آمریکایی‌ها توی خیلی از جزایر دورافتاده وسط اقیانوس‌ها هم پایگاه نظامی دارن. کشوری که 12,000 کیلومتر با خاورمیانه فاصله داره اما بیش از 50 پایگاه با 45,000 نیروی نظامی در این منطقه داره. هر طرف ایرانو که نگاه کنی یه پایگاه آمریکایی هست که بزرگترین اون پایگاه العدید قطره. این پایگاه گنجایش 11,000 نیروی نظامی و 100 هواپیمای ترابری و جنگنده داره. به نظرت با وجود این همه پایگاه و نیروی نظامی آمریکایی تو منطقه میشه امید داشت بالاخره یه روز خاورمیانه هم روی صلح و آرامش رو ببینه؟